سلام خدمت همه بینندگان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشید. خب راستیاتش من همین تازه از خواب بیدار شدم راستیاتش، چون مشغول زیرنویس ویدیو بودم و متاسفانه هم نتونستم کامل بنویسمش و از این بابت ازتون معذرت خواهی میکنم، چون ویدیویش گذاشتم هم تایمش بالا بود و هم صحبت‌هایش داخلش گفته شده بود. به خاطر همین هولوش 7 تا 8 ساعت از زمان منو گرفت و تا ساعت 8-9 صبح من بیدار بودم و الان بیدار شدم. خب وسیله هم آماده کنم و انشاءالله فردا هم حرکت کنیم به سمت روستای اونم و مدرسه رو دم و زور کنیم. و اینکه امروز هم باید پول صابخونه رو بدم، هزار خونه. این که متاسفانه گوشم خاموش شده که بزنم به حسابش. ای خود اول تنیس کاری بعدم وسیله ها بودم. بله یه لحظه. صبر الان بخونم. خانومی باید دقیقتش کن لطفا. با دختر صابخونه اومده 30 پیلش توی خونه. اجازه هم مجروفتون میشه پول برداری کنیم و پیله بزنیم حسابش. یه وزیره هم بزنیم کارتش. خانم واقعا شرمنده ها. من خواستم بزنم به کارتتون ولی خب خواب موندم و این گوشی من خاموش شده بود. گذاشتمش شارژ بشه. خبری ازتون نبود. بدم خیلی نگران شدم. مرسی. تشکر. فقط میذارم به حساب پدر خودتون. بله. حالا من میذارم به حساب پدرتون و همون مبلغی که گفته بود 3 تومن. حالا من اسکرین شات شما واسهتون میفرستم. مرسی. دستتون در نکنه. خیلی لطف کردید. از طرف منم به پدرتون سلام برسونین و ازشون هم معذرت خواهی کنیم، بگیم واقعا خام مونده بودم ولی نمیزنم واسه بله تماس گرفت باهاتون خاموش بودید. هم خواب بودم هم گوشم خاموش بود. ببخشید شرمنده. مرسی. دستتون در نکنه. سرتون در نکنه. آماده کنم فردا رای سفر باشه. کتاب آموزشی زبان انگلیسیه ولی خب متاسفانه وقت نکردم برم نصفش. عکسایی که از شیراز گرفته. این با تفنگ ها، این هم با شمشیر.
متر راست کنم بعدش بس این ادامه خسته مردم ز خستگی بنده کسی برش چردم سلامی دوباره خدمت همه بینندگان عزیز. خب متاسفانه بعضی از نظراتون رو چه خوندم ناراحت شدم، به خاطر این از آقای اپراتور خواستم که منو تنها بذار تا به کارهایی چی کردم، به کارهایی چی میخوام انجام بدم فکر کنم و ببینم دلیل این کامنت های منفی چیه. واقعا نمیدونم دلیلشون چیه. ببخشید یه لحظه. یه نفر گفته بود آقا عمران داخل این کانال صداقت رو بیان کنین و پولایی که برای دانش آموزان اهدا میشه و واسه خودتون هزینه نکنید. واقعا نمیدونم چی بگم. خب چیزایی هست که شما نمیدونید، منم نمیخوام دربارش حرف بزنم. نمیخوام مثل بقیه کانالا از مشکلات خودم بگم، از چیزایی که دارم منو اذیت میکنن. من واسه دانش آموزان کتاب سفارش بدم مجبور شدم امروز به رفیقم زنگ بزنم و ازش پول قرض بگیرم. نمیخواستم اینو بگم ولی خب این پیغامو که دیدم مجبور شدم بگم. من آدم زود رنجیم، خصلت بدیه ولی خب به خاطر مشکلاتی که داشتم اینجوری شد. بهتون قول میدم هر پولی که اهدا کردین واسه دانش آموزان اون منطقه هزینه بشه و 1 ریال که کمترین پول واحد پولی داخل جهان واسه خودم هزینه نکنه. اون ویدیوهایی که از شیراز گرفتم مال سفرم بوده، به اون
استان به اون شهر و چون وقت نکردم اونا رو آپلود کنم، برای همین این روزا اونا رو همراه با فیلم های امروزی آپلود میکنم. و اگه ناراحتتون کردم معذرت میخوام و ببخشید. اینم جایی که کوروش بزرگ داخلش دفن شده. سنتی پاسارگاد پذیرای علوم سال شماست. اتفاقی خوشمزه و خوشبو. بلیط برای هر نفر 30,000 تومان. یعنی من واسه 3 نفر گرفتم شده $1.5. اینجا هم باتری کنترل بلیط. قبل اینکه برم پاسارگارد رو ببینم بیام یه قهوه نوش جان کنم و سر حال بشم. میترسن داخل ویدیو مردم بشن بعدشان در سلام خدمت همه دوستان. الانم خدمت یکی از راهنمایای مقبره پاسارگاد هستیم. مقبره کوروش چاوش میخوایم ازشون خواهش کنید تا درباره اینجا، درباره این مکان واسه ما توضیحاتی بدن. ببخشید خانم، فامیلتون چیه؟ من حقیقت هستم. خانمای حقیقت. خواهش میکنم. بله، خیلی خوش آمدید به پاسارگاد. اول من در مورد خود پاسارگاد خدمت شما توضیح میدم که اصلا پاسارگاد چه آثاری داخلش هست و سکونتش برمیگرده به چه زمانی و خود شهر پاسارگاد به چه معنی هست. پاسارگاد در متون یونانی ازش تحت عنوان پارسگده یاد میشه، یعنی اردوگاه پارسیان. در متون ایرانی ازش تحت عنوان باترا کاتاش خانه و مکان هست. اما از زمان خود کوروش هخامنشی هست که پاسارگاد. این قصدی که امروزه خودمون میشنویم طی قرنها تغییر پیدا کرده تا شده پاسارگاد. چرا گذاشتن پاسارگاد؟ چون پارسا 7 قبیله بزرگ داشتن. بزرگترین قبیلهشون پاسارگادی ها بودن که خاندان هخامنشی از همون پاسارگادی هایی هست که یونانیان ازش یاد کردن. علاوه بر هخامنشیان آثار سکونت برمیگرده به 30 الی 40 هزار سال قبل، چون یک دشتی داریم به نام دشت بلاغی. این دشت بلاغی یک رشته کوه داره که حدود 100 تا 120 غار سنگی داخل این کوه ها هست. زمان پارین سنگی می‌بره. بفهم 30,000 سال پیش اینجا زندگی می‌کردن. سکونت بله، سکونت بوده، ولی هخامنشیان از 2550 سال قبل قدمت داره. داخل این کوه ها حدود 30 الی حدود 100 تا 120 غار سنگی وجود داره. این غارهای سنگی محل زندگی انسان‌های پارین سنگی میانه هست، یعنی حدود 30 الی 40 هزار سال قبل. بعد که دیگه کم کم انسان‌ها یاد میگیرن از داخل کوه بیان به سمت دشت زندگی کنن، روستاهای اولیه در این دشت تشکیل میشه که بر اساس یک اسکلت که اینجا به دست اومد به اضافه طی خونه هاشون تخمین زدن مربوط میشه به 7000 سال قبل. یعنی در واقع قدیمی ترین روستایی که در پاسارگاد بوده مربوط میشه به 7000 سال قبل. روبروی خود آرامگاه کوروش 2 تا تپه پیش از تاریخ داریم که تل نخودی و تل خاری نام داره. نام تل نخودی و تل خاری و بقیه چیزا رو باستانشناسان گذاشتن روش.
بر اساس نوع پوشش گیاهی که داشتن گذاشتن تل خاری یا تل نخودی. این تل نخودی مربوط میشه به 5000 سال قبل از تاریخ. همزمان هست با شهر سوخته و تمدن جیروف در کرمان. همینطور سکونت ادامه داشته تا اینکه کوروش هخامنشی به چند دلیل اینجا رو محل حکومت خودشون انتخاب کردن. اول اطراف این دشت که نگاه کنید همه کوه میبینید. از لحاظ استراتژیک یک منطقه امنیه. دلیل دوم خوش آب و هوا بودن این منطقه بوده. دلیل سوم که از همه مهمتر هست جنگ با مادها. کوروش هخامنشی با آسیای مادی در پاسارگاد جنگ داشته. به یمن پیروزی که به دست آوردن اینجا را محل حکومت خودشون انتخاب کردن. اولین اثری که الان دارید میبینید آرامگاه کوروش هخامنشی است. البته این ورودی از زمان محمد رضا شاه پهلوی، سال 1350 محمد رضا شاه پهلوی میخواست که پاسارگاد سخنرانی داشته باشه. به خاطر همین سران کشورها رو دعوت کرده بودن، اومده بودن به ایران. زمانی که میخواست بیاد پاسارگاد ورودی رو انداختن از روبروی آرامگاه کوروش هخامنشی. ورودی اصلی پاسارگاد از سمت شمال شهر هست که حالا میرید همه رو یکی یکی می‌بینید. ابتدا باید بریم سراغ مکان‌های تاریخی رو ببینید. چون قطار گردشگری در حال حرکته و واسه این چه وقت هم نداریم باید ابتدا از طریق قطار به اون مکان بریم و برگردیم، سپس از مقبره کوروش بزرگ دیدن. و واسه سوار شدن قطار باید بلیط خریداری کنید که رفیق هم رفته بازه بلیط فروشی تا از اونجا بلیط خریداری کنید. سوار بشید. و چرا کوروش اینجا هست و داریوش در تخت جمشید. تخت جمشید رفتی؟ بله تخت جمشید. تخت جمشید. هخامنش که جد هخامنشیان هست، بر اساس همین نام سلسله رو گذاشتن هخامنشیان. یه پسر داره به نام چیشپش. چیشپش دو پسر داره به نام کوروش اول و به اصطلاح آریارمنه. آریارمنه میشه اجداد داریوش. کوروش اول میشه جد این کوروشی که هممون میشناسیم. این در واقع کوروش دوم هست. کوروش بزرگ کوروش دوم هست. کوروش اول که پدر این کوروش هست در نواحی جنوب غربی زیر نظر حاتم پادشاهان ایلامی حکومت میکردن. بعدها اجداد کوروش میان به سمت فارس. تا قبل از انقلاب همه فکر میکردن انشانی که کوروش ازش یاد کرده همون انزان خوزستان هست که در موردش مطالعه کردید. این انزان همون ایزه خوزستان، چون یه زمانی هخامنشیان زیر نظر ایلامی ها حکومت میکردن فکر میکردن انشان اونجاست، تا اینکه ویلیام سامنر میاد قبل از انقلاب اون تپه بیضای فارس کاوش میکنه. تپه بیضا حدود 60 کیلومتری مردشت به سمت کانفرنس که بخواید برید یک شهرستانی هست به نام بیضا، اونجا رو کاوش میکنن. باقی مانده کاخ پدر کوروش اونجا پیدا میشه. تپه ملیان امروزه بهش میگن، که این کاخ پدر کوروش کاملا خشتی هست به اضافه 2 لوح گلی. دیگه اینجا بود که باستانشناسا پی بردن پس انشانی که کوروش ازش یاد کرده اینجاست که تعلق داره به هخامنشیان. کوروش اول 2 پسر داره به نام کمبوجیه و بردیا. هیچ کدومشون به حکومت نمیرسن مثل خودش و داریوش. دلیلش هم اینه که تنها جایی که کوروش هخامنشی فرصت پیدا نکرد تصرف کنه مصر بود، چون دیگه کوروش هخامنشی در مورد مرگش هم اختلاف نظر هست. برخی باستانشناسان گفتن کوروش به مرگ طبیعی مرده، بعضیشون هم گفتن که در جنگ با ماساژت ها.
هرودوت نوشته در جنگ با ماساژتا کشته میشه شمال شرق ایران اجداد سکاهای امروزی. اما گزنفون و آریان گفتن کوروش به مرگ طبیعی از دنیا رفت. اینجاست که فرصت پیدا نمیکنه مصر تصرف کنه. پسرش کمبوجیه میخواد راه پدر رو ادامه بده بره به سمت مصر. قبل از اینکه بخواد به مصر بره برادر خودش بردیا رو در ایران میکشه، راهی مصر میشه. در مصر که هست بهش اطلاع میدن بردیا زنده هست و داره در ایران حکومت میکنه. موقع برگشت درسته؟ بله، زمانی که میخواسته برگرده داریوش هخامنشی در کتیبه بیستون چنین بیان میکنه که کامبوجیه که از خاندان کامبوزیا نوشته، کامبوزیا که از خاندان ما بود به مرگ طبیعی مرد. اما برخی از مورخین که همراه داریوش و کامبوجیه بودن گفتن احتمالاً داریوش رو کشته. در مورد مرگ کامبوجیه باز اختلاف نظر هست. بعد مثلا برخی از مورخین گفتن زمانی که می‌خواسته سوار بر اسب بشه خنجرش به پهلوش اصابت میکنه و کامبوجیه کشته میشه. داریوش هخامنشی که یکی از سرداران کامبوجیه بوده برمیگرده به ایران و اون گئوماتای مخ که خودشو گفته بوده من بردیا پسر کوروش هستم و پیدا میکنه و از بین میبره. شرحشو در کتیبه بیستون نقش برجسته بیستون داریوش توضیح داده. بعد دیگه اینجا هست که امپراتوری از خاندان کوروش اول به دست خاندان داریوش میفته. یعنی در واقع داریوش هم پسرعموی کوروش هست هم دامادش هست. گسترش دهنده این امپراتوری میشه داریوش هخامنشی. داریوش دیگه تاج و تخت را به سمت تخت جمشید میبره، اما هنوز پاسارگاد حفظ کرده بودن. زمانی که داریوش به حکومت میرسه 4 تا پایتخت داشتن. پایتخت مذهبیشون پاسارگاد هست که دلیلش رو بعد که رفتیم سمت کاخا من خدمتتون میگم. پایتخت آیینی و تشریفاتیشون میشه تخت جمشید. پایتخت های سردسیر و گرمسیرشون هم شوش هست و حکمتانه. بعد که دیگه حالا کوروش بابل رو تصرف کرده بود گفتن بابل هم یکی از پایتخت‌های هخامنشیان بوده. این دلیلی هست که چرا داریوش هخامنشی رفته به سمت تخت جمشید. حالا بین تخت جمشید و نقش رستم یک زمین کشاورزی خیلی بزرگی هست. حدود 10 سال کاوشگران دارن اونجا رو کاوش میکنن. دروازه شهر پارسه از زیر خاک اومد بیرون. این دروازه شهر پارسه دقیقا شباهت داره به دروازه اشتار در بابل. به خاطر همین میگن این دروازه شهر مربوط میشده به زمان کوروش. دیگه کوروش فرصت پیدا نکرده که تخت جمشید رو بسازه. ذهنیت اینو داشته که به سمت تخت جمشید هم برن و دیگه داریوش میاد و پیریزی میکنه. در سال 515 قبل از میلاد تخت جمشید رو میسازن. تخت جمشیدی هم که امروزه خودمون به نام تخت جمشید میشناسیم در اصل ارگ پارسه هست، شهری که پارسا ساختن. زمانی که اعراب به ایران حمله کردن هر آثاری که از پادشاهان قدیم به جای مونده بود رو تخریب میکردن. بعدها که شاهنامه نوشته شد و نام جمشید برده شد مردم ایران نام اون ارگ پارسه رو گذاشتن تخت جمشید که حفظ بشه. مثل همین آرامگاه که این آرامگاه کوروش هست گذاشتنش آرامگاه مادر سلیمان. دیگه اواخر قاجار هست که کتیبه های هخامنشی خونده میشه و باستانشناسا پی میبرند این آثار هخامنشی است و ربطی به این نام های جدید نداره. بله. یه لحظه بایستا. به این دلیل
گفتن که پاسارگاد به عنوان پایتخت مذهبیشون انتخاب کردن که پشت اون 3 تپه ما یک محبتی داریم به نام محبتی مقدس. این محبت مقدس جایی هست که کوروش هخامنشی تاجگذاری کردن. در حال حاضر یه قطعه زمین هست با یک تپه که هنوز کامل کاوش نشده، به اضافه 2 پایه آتشدان خیلی بزرگ اندازه همین آرامگاه کوروش هخامنشی. بعدها بقیه پادشاهان هم میخواستن تاجگذاری کنن، برای احترام گذاری به کوروش میومدن در پاسارگاد و اون مراسم تاجگذاری رو انجام میدادن و قربانی. حالا چه چیز قربانی میکنن؟ اسب. طبق اینکه خیلی تعداد استخوان اسب در این تپه پیدا شد، استروناف انگلیسی گفتن که قربانیشون قربانی بوده که اسب نام داره. حالا میگن اگر که هخامنشیان زرتشتی هستن پس چرا قربانی خونین دارن؟ ببینید دوستان، ما هم زمان زرتشت هم قربانی داشتیم، بعضی از حیوانات قربانی میکردن، ولی خب دیگه تو دوره های بعد خیلی اومدن به این شیوه هایی که امروز خودمون میبینیم قربانی دارن انجام میدن. علاوه بر محبت مقدس، شما اولین اثر تاریخی این کاخ هست که بهش میگن کاخ اختصاصی، اون که یه ستون از باقی میمونه کاخ بار عام و اون ته هم کاخ دروازه. ورودی اصلی پاسارگاد زمان هخامنشیان از اینجا بوده، در کنار آرامگاه خدمتتون گفتم. علاوه بر این اونی که روی تپه هست باقی مانده دژ نظامی زمان هخامنشیان. این هم که داربست جلوش هست به روایتی آرامگاه کمبوجی پسر کوروش هخامنشی، ولی ما چنین بنایی رو سالم شده در نقش رستم داریم که دیروز دیدید، بهش میگن کعبه زرتشت، که من همه اینا رو یکی خدمت شما توضیح میدم. بفرمایید. سوالی هم داشتید ازم بپرسید. بده از این ستونان که الان مردم از پایگاه بیرون زیر زمین بازم آثار باقی ممکنه که تو زمین های اطراف باشه، ولی اطراف پاس دیگه بیشتر از این داخل بودی قرار نداره، همه روی سطح زمین هستن. چنان مثل نقش رستم که گفته احتمال داره پایین ترشن وجود داشته باشه آثار باستانی از این نه تخت جمشید، نه نقش رستم این گفته آقای اسدی چران ما بود، گفت به احتمال زیاد بازم وجود داره، چون چند تا عکس نشون هم داد. هر جایی که شما میبینید آثار تاریخی هست مطمئن باشید اطرافش هنوز میتونه آثارهای دیگه هم بوده باشه. خب کاخ اختصاصی کوروش هخامنشی. اختصاصی همونطور که از نامش مشخصه شخصی بوده، خانوادگی، یک تالار در وسط، 2 ایوان در 2 طرف، ایوان شرقی، ایوان غربی. این تالار دارای 30 ستون سنگی بوده. ارتفاع ستون‌های سنگی از زمان هخامنشیان همین اندازه بوده، اما طبق بررسی‌هایی که هرتفل آلمانی اینجا انجام دادن تکه‌های چوبی پیدا شد که این چوب‌ها گچکاری شده بوده، رنگامیزی. گفتن پس مابقی این ستون‌ها همه چوب بوده. چوب هم از چوب درخت سد که از منطقه از کشور مصر می‌آوردن در ایران. و در نهایت سرستونش که مثل همون تخت جمشید از مجسمه‌های شیر و گاو بوده. این تالار 4 درگاه ورودی داشته، ورودی شمالی و جنوبی کاملا از بین رفته. ورودی‌های اصلی اونی هست که الان سایبون روش قرار دادن که به سمت 2 ایوان راه داره. روی این 2 ورودی 2 نقش برجسته به صورت قرینه شما میتونید ببینید. روی لباس شخص اول با زبان پارسی باستان ایلام و بابل نوشته شده من کوروش شاه هخامنشی. این خطها اواخر قاجار بود که خونده شد، که گفتم دیگه زمانی که این خط خونده شد باستان شناسا پی بردن اینجا تعلق داره به کوروش و ربطی به مادر سلیمان نداره. نمونه این خط روی این جرز دیوار هم شما میتونید به اینم میگن جرز دیوار. تو خالی بودنش هم به خاطر این هست که علاوه بر اینکه آثار سنگ رو شما میبینید اطراف این کاخ دیوار بوده، دیوارهای خشتی. انتهای دیوار خشتی رو میذاشتن داخل این تو خالیه.
امروز هم خودمون به کار میبریم، میگیم جرز دیوار. در واقع این جرز دیوار هست که برای محکم کاری دیوار خشتی رو داخلش قرار بده. در مورد خط میخی من اینو خدمت شما بگم که خط میخی که در پاسارگاد هست مربوط میشه به زمان داریوش هخامنشی، چون داریوش هخامنشی در کتیبه 22 نقل میکنه من دستور دادم این را به آریایی بنویسید. یعنی در واقع زمانی که داریوش اون جریان از پای در آوردن گئوماتا رو به کاتبان دستور میده بنویسن، میبینه به 2 خط هست، زبان ایلام و بابل بوده. دستور میده به کاتبان که یک خط میخی به زبان فارسی باستان ابداع کنید. دیگه از زمان داریوش هست که کتیبه ها 3 زبانه میشه و این کتیبه ها در زمان داریوش به این کاخ اضافه میشه، حالا یا برای احترام گذاری به کوروش یا اینکه به مردم جهان بفهمونه اینجا تعلق به چه کسی. تا قبل از کوروش هخامنشی معماری در ایران از خشت و چوب و آجر و مساله ناپایدار بود. 550 قبل از میلاد که کوروش هخامنشی امپراتوری رو تشکیل میدن، 548 هست که به سمت سارد و لیدی میره. یونان امروزی میبینن آرامگاه ها و معابد از سنگ ساخته شده، دستور میدن در ایران باید از سنگ استفاده بشه و معماران را از کشورهای زیر نظرشون میارن، از هنر اون معمارها استفاده میکنن. الان شالی ستون که حالت شیاری مانند داره کار معمار لیدی ها، دو رنگ بودن ته ستون ها کار معمار اورارتوها که این دو رنگ هم فقط جنبه تزئینی داره. و نقش برجسته ها که آشوری هستن، اما یه تفاوتی که با نقش برجسته های آشوری داره، در کاخ سارگون دوم آشوری 700 سال قبل از هخامنشی در عراق امروزی یک حکومتی بوده به نام اکدی ها. اکدی ها در آشور آثارش باقی مونده، مثل همین تخت جمشید و پاسارگاد اینجور چیزا. یک تفاوتی داره ما می‌بینیم در کاخ سارگون دوم این نقش برجسته همه با جنگ و خونریزی هست. در ایران هخامنشی ساتراپی ها یا سازمان ملل هدیه میارن به سمت پادشاه یا دست در دست همن یا به شونه های هم. یعنی در واقع میخواد زمان هخامنشی بگه که یک صلح جهانی برقرار بوده. کشورهایی که زیر نظر هخامنشیان بودن همه با صلح در کنار هم. خب ایوان شرقی چون یک تخت سنگ داره، این تخت سنگ به همه نشستن پادشاه بوده و مهمانان اطرافش روی این سکوهای سنگی رو به 4 باغ مشرف بودن. به خاطر همین باستانشناسان این ایوان رو گذاشتن ایوان میهمان یا ایوان تخت. ایوان غربی هم بر اساس اینکه لحاظ شکوه به زیبایی ایوان غربی نبوده و 2 تا اتاق داره، اتاق شمالی و اتاق جنوبی. باز گذاشتنش ایوانی که مربوط میشه به زندگی خدمتکارانی که در این کاخ زندگی میکردن. اون زمین 4 باغ پردیس یا پارادایسی که یونانیان و انگلیسی ها ازش یاد کردن، همین قطعه زمینی که روبرو خودمون هست. اینجا کلا درختکاری بوده ولی 4 باغ مشهور اینه که به معنی بهشت. اومدن زمین رو لحاظ هندسی به 4 تا مستطیل تقسیم کردن، وسط این زمین های مستطیل آبراهای سنگی عبور میکنه که امروزه حدود 1100 مترش از زیر خاک بیرون اومده. پاسارگاد هم 2 بار ثبت جهانی شد، سال 83 به خاطر آرامگاه ها و کاخ ها، سال 96 هم به خاطر همین زمین 4 باغ و آبراهای سنگی. تنها اثری که در جهان 2 بار ثبت جهانی شده پاسارگاد هست. خب تشریف بیارید بریم نقش برجسته ها رو ببینید. شما اینجا میبینید مربوط میشه به مسجد اتابکی، چون آرامگاه مادر سلیمان رو به عنوان آرامگاه کوروش رو به عنوان آرامگاه مادر سلیمان معرفی کرده بودن. قرن 7 هجری به دستور اتابک سعد زنگی حاکم محلی شیراز. قرن 7 تقریبا همزمان هست با مغول‌ها در ایران، اما حاکم محلی شیراز شخصی به نام اتابک سعد زنگی دستور میده اطراف آرامگاه کوروش یک مسجدی بسازن. مساله این مسجد چی بود؟ باقی مانده سنگ‌ها و ستون‌های این کاخ و بقیه کاخ‌های کوروش هخامنشی.
این مسجد هم در مرور زمان تخریب میشه و سال 1348 چون پنجاب بود که محمد رضا شاه پهلوی میخواست پاسارگاد سخنرانی داشته باشه. سال 48 آقای علی سامی به دستور محمد رضا شاه پهلوی اطراف آرامگاه رو پاکسازی کردن. این سنگ ها و ستون ها که همه اطراف آرامگاه پراکنده بود و برگردوندن سر جاهای خودشون. در واقع سنگ هخامنشی هست، قرن هفتم بردن باهاش مسجد ساختن، سال 48 دوباره برگردوندن سر جای خودش. ستون ها می‌بینید یک گودی وسطش هست. این گودی وسط که بزرگه گوبه وسطش قرار میگرفته، همون رابط، سنگ رابط یا حالا فلز بوده. برخی دیگرشون میبینید اون گودی کوچیک‌تره. این در واقع ستونی که روی این قرار میگرفته یه برآمدگی خودش داشته که داخل هم چفت و بست میشده. این کاخا رو جمع کردن گذاشتن اینجا که اگه یک چیزی خواستن مرمت کنن از سنگ خود بنا استفاده کنن. این سنگ‌ها همه اطراف کاخ پراکنده بود. بچه‌های باستان شناسان مرمت همه رو یک جا جمع کردن. درگاه‌های اصلی این کاخ که گفتم ایوان شرقی، ایوان غربی. شما 4 نقش برجسته رو اینجا میتونید ببینید. روی لباس شخص اول به صورت اوریب، روی شیار 4 یک خط شبیه به خط چینی امروزی میتونید ببینید. این در واقع خط میخی هست که نوشته من کوروش شاه هخامنشی. سوراخ‌هایی هم که روی لباس می‌بینید جای تزیینات لباس هست که با سنگ‌های گرانبها و طلا کار شده بود. بر اساس اینکه این نقش بزرگتر از شخص قبلی هست و کتیبه میخی داره، باستانشناسان گفتن این نقش خود کوروش هست و اونم که پشتش هست ملازم یا خدمتکار پادشاه. ارتفاع این درگاه حدود 3 متر بوده. اینی که امروز می‌بینید توسط آقای سامی قبل از انقلاب با سیمان مرمت شده. البته سیمان و سنگ با هم سازگاری نداره، سیمان باعث تخریبی سنگ میشه، ولی دیگه ایشون چاره‌ای نداشتن، میخواستن چنین نقشی را به ما نشون بده. بفرمایید. پیر سنگش باقی مونده. بفرمایید. بهتر میتونید ببینید. اینجا شروع بود اینا شبیه اچ انگلیسی هست. وسط تالار، دو طرف ایوان غربی، ایوان شرقی. این دو طرف فضا آزاد هست. تقریبا شباهت داره به همین حیاط‌های امروزی خودمون. دلیلش چیه؟ وجود آبراهای سنگی. قدیمی‌ترین آبراه سنگی به این شیوه رو ما در پاسارگاد مربوط به زمان کوروش و هخامنشی داریم. فاصله 9 متر تا 11 متر اومده بودن حوضچه‌هایی درست کرده بودن که این حوضچه‌ها هم برای تقسیم آب بوده هم برای ته‌نشین شدن گلولای. کاربری آبراها چی بوده؟ هم یک زیبایی خاصی به این کاخ و باغ هم میداده، هم برای آبیاری 4 باغی که من خدمتتون گفتم. بریم اینه کاملشون بالا ببینیم. گفتم امروزم 1100 مترش از زیر خاک کاوش‌هایی که انجام دادن به دست اومده، بیرون اومده. نمونه اون جرز اینجا هم داشتیم، جرز دیوار اینجا هم بوده که پاسارگاد کاخهای کوروش توسط اینکه حالا یه حکومت حمله کرده باشه این آثار از بین رفته بوده، نه. اول عوامل طبیعی باعث شده این آثار از بین برن، باقی موندهشون. دلیل دوم، قرن 7 هجری با این سنگ ها، باقی مانده سنگ ها و ستون ها بردن مسجد ساختن. قرن 8 کاروانسرا ساخته میشه که مربوط میشه به شاه شجاع مظفری و علاوه بر این مردم این روستا چون نمیدونستن که این آثار چی بوده،
اومده بودن سنگ ها رو شکستن به عنوان پل خونه هاشون استفاده کردن و همچنین سنگ قبل اینجوری بوده که آثار پاسارگاد بیشتر از تخت جمشید تخریب شده. تخت جمشید هم که میبینید امروزه باقی مونده زیر خاک بوده بیشتر. حالا نمیدونم آقای اون خانم برای شما توضیح دادن یا نه. اواخر قاجار بود که تخت جمشید طی کاوش‌هایی که انجام دادن بفرمایید. البته نه همه تخت جمشیدا، اون پلکان شرقیش کاخ صدستون، کاخ خزانه، نمیدونم یه قسمت از اون کاخ موزه، آره کاخ موزه، اینا زیر خاک بودن. نمونه حوضچه‌های سنگی که گفتم فاصله 9 متر تا 11 متر حوضچه‌هایی تشکیل شده بود که هم برای آبیاری بوده هم برای تقسیم آب و ته‌نشین شدن گلوله‌ها. اون کاخهای کوروش روی سطح زمین ساخته شده برای جلوگیری از آب، ببخشید رطوبت، و برای جلوگیری از زلزله. اومدن از 2 تا کف استفاده کردن. این سنگ‌های نامرتب زیرین، کف زیرین کاخ هست که جنسش ماسه سنگ هست. معدن این ماسه سنگ‌ها از این روستاست که بهش میگن روستای ابوالوردی یا ابوالوردی. دلیل اینکه حالا چرا نام این روستان گذاشتن ابوالوردی من خدمتتون میگم. سنگ‌های سفید که جنس سنگ سفید آهک هست از منطقه سیرند آوردن اینجا. بهترین سنگ هست هم برای تراش هم نگهداریشون. روش آوردن این سنگ ها باز خدمتتون میگم. سنگ سیاه که برای درگاه ها و تحصیلاتون ها استفاده شده سنگ بازار هست که از منطقه قادرآباد آوردن. حالا اینکه چطوری سنگ ها رو هم کردن به منطقه پاسارگاد یا تخت جمشید بردن، 2 نظریه هست. روی رودخانه پلوار، همون رودخانه که بین 2 تا روستا قرار داره، یه پلی بود، شما از رو پل عبور کردید، این رودخانه بوده، رودخانه پلوار. از خود منطقه صفاشهر تا انتهای رودخانه کر که حدود 60 کیلومتری مربدشت هست، حدود 20 تا 23 تا سد سنگی رو جریان آب احداث کرده بودن. آب می اومده بالاتر و برخی باستانشناسان گفتن احتمالاً با الوارهای چوبی که سنگ‌های سنگین رو حمل کردن با جریان آب رو آوردن اینجا. یه نظریه دیگه گفتن با عرابه‌های چوبی که با گاف‌های سیستانی حمل می‌شده سنگ رو به منطقه پاسارگاد آوردن. این هم روش این که حالا چطوری سنگ‌ها رو حمل کردن و به اینجا